بسیاری از این مهندسان ایرانی که مهاجرت میکنن یا داخل همون ایران مشکلاتی لازم مثلا فرهنگی یا اینکه فنی یا اینکه زبانی وجود داره برایشون برای مسیر پیشرفتشون. مثلا من یه بخش از زندگی همه ما هست، می‌خواستم ببینم که شما چجوری برای این مشکلات غلبه کردین، چه راهکارهایی داشتین؟ بله، ببینید منم مثل خیلی دیگه مثلا چون بعد انقلاب شرایط اینقدر نبود که آدم بتونه زبان تمرین کنه، نه نظر تکنولوژیش موجود بود نه امکاناتش. بر صورت یه مقدار کلاس زبان ایران رفتیم و بعد اومدیم اینجا شروع کردیم زبان رو یاد گرفتن. ولی توصیه من اساساً اینه که هر زبانی یک دنیایی رو برای افراد باز میکنه. حالا چه زبان انگلیسی باشه، آلمانی باشه، چینی باشه، روسی باشه، زبان بورکینافاسویی باشه، یعنی اینش خیلی مهم نیست. طبیعتا شما زبانی که بیشتر استفاده میشه یاد بگیرید خیلی کمک بزرگتری بهتون میکنه. ولی اه، یاد گرفتن زبان یک دریچه و یک در بزرگی رو به یک فرهنگ، به ارتباطات انسانی اینا بر آدم باز میکنه و بنابراین روش وقت گذاشتن خوبه. من اگه واقعا الان یه مقدار فرصت پیدا کنم شاید دارم یه زبان جدیدی رو شاید شروع کنم یاد گرفتن. یه مقدار ترکی بلدم، یه مقدار عربی بلدم، اونا رو بهترش کنم، برم اسپانیایی یا مثلا آلمانی یاد بگیرم. بنابراین یاد گرفتن زبان خیلی مهمه و در کنارش یاد گرفتن فرهنگه. ببینید زبان فقط کلام نیست. من و شمایی که الان داریم فارسی صحبت میکنیم یه موقعی حتی با نسل جدید ممکن نتونیم ارتباط برقرار کنیم که کلمه ها رو میفهمیم ولی معانی کلمه ها فرق میکنه. بنابراین زبان فراتر از ارتباط کلامیه و باید اون رو هم تا یه حدی بتونیم یاد بگیریم و موجب پیشرفت هم شخصی میشه، هم موجب پیشرفت فرهنگ ایرانی میشه. یعنی ما هر چقدر بتونیم زبانهای بیشتری رو یاد بگیریم، با اون مردم تعامل بکنیم، در حقیقت توسعه فرهنگ خودمون رو در اون جوامع داشتیم. این رو هم باید واقعا در نظر بگیریم. این هستش. ولی حالا میخوام بگم که اصلا زبان از این چهارچوبایی هم که ما داشتیم فکر میکردیم گذشته. الان ما یه روزگاری مثلا زبان فورترن یاد میگرفتیم، زبان کامپیوتر. الان زبان دنیا همین زبان سوشال میدیا اینا شده، یعنی اونم ما باید یاد بگیریم. فقط این نیستش که من میگم فارسی بلدم، انگلیسی بلدم. ما باید زبانهای زنده دنیا رو، و زنده واقعا به معنای زندهش، یعنی اون چیزی که داره الان انجام میشه. الان یه کسی فورتران مستعد استفاده میکنه، هم رفتن تو پایتون. خب کسی میخواد تو تحقیق باشه باید پایتون یاد بگیره، اونم یه زبانه. بنابراین یه دریچه رو باز میکنه. حتی روی سوشال میدیا رفتن زبان میخواد. من شاید واقعا نمیدونم، شاید نسل من هنوز اون جا نیفتاده، ولی واقعیتش اونم یه زبانه و یادگیریش خوبه و افقهایی که انسان میتونه بهش برسه رو کاملا باز میکنه. هر کدوم از این زبانها، چه زبانهای انسانی چه زبانهای فنی. دستتون در نکنه. خیلی عالی، ممنون آقای دکتر از خواهش می‌کنم. جوابتون. یه سوال خیلی مهمی که حالا خب طبیعتا شما هم توی پروژه واقعی خیلی کار کردین، هم توی بحث دانشگاه آکادمیا بودین. اه، تفاوت اصلی بین رویکرد صنعت و آکادمی رو تو چی میبینین و به نظرتون چجوری میشه این دوتا دنیا رو به هم نزدیک تر کرد؟ بله، ببینید این یه مقداری به طور طبیعی باید انجام بشه. یعنی نیاز صنعت به دانشگاه ارجاع بشه، بنابراین از استعدادهای دانشگاه استفاده بشه و دانشگاه هم رویکردش باید حل مسئله باشه. ما حالا خدا رو شکر اولا چند سال توی صنعت کار کردم، 4 5 سال در صنعت به اصطلاح ژئوتکنیک و تونل و اینا بیرون تمام وقت به عنوان مشاور کار کردم. و از دوره دانشجوییم ما پروژه هایی که انجام میدادیم تو این انستیتویی که من مسئولش هستم، انستیتوی مکانیک زمین، ایرت مکانیک انستیتوت، ما همه کارامون پرکتیکال بود. یعنی تمام با شرکت های معدنی، با پیمانکارا، با ماشین سازا کار میکردیم. بنابراین توی ذهن من کاملا جا افتاده. من یه اکسپریمنتالیست هستم، یعنی کسی که کار تجربی و در واقع تحقیقات تجربی و کاربردی میکنه. از اول توی ذهنم بوده و رو همون میرفتیم جلو. بنابراین و خیلی موقع به دانشجوام و حتی به دوستان دیگه که در تماس هستم میگم که شما فکر نکنید که من یه کلید دارم حالا دنبال سوراخ قفل بگردم. شما باید ببینید اصلا مشکل چیه، بیارید جلو ببینید مشکل چجوری باید حلش کرد. یعنی مثلا من یه موقع الان تو اروپا یا مثلا خصوصا چین الان میرم، بعضی از هیئت علمی میبینم که مثلا داره روی چیز تحقیق میکنه، خیلی چیز ریز، میگم خب برای چی؟ تهش که میچرخه طرف نمیدونه برای چی، ولی میخواد ببینی که مثلا رست در یه همچین درجه حرارتی چیکار میکنه. میگم خب به کار کی میخوره؟
نمیدونه. دقیقاً. میدونید چون نفر قبلش هم این کار کرده، حالا ایشون هم داره ادامه میده. من اتفاقا فکر کنم که به عکس باید عمل بکنیم. یعنی ما دانشگاهی باید بچرخیم پیدا کنیم یه مشکل صنعتی رو حلش بکنیم. بالاخره این عمل کرده ما، کار کرده تحقیقاتی ما یه دردی باید دوا بکنه، یه جایی باید به اصطلاح به کار بیاد. و اینی که باعث مخصوصا تو رشته مهندسی، ما بحث رشته علوم محض نمی‌کنیم، رشته علوم مهندسی رو داریم صحبت می‌کنیم. ما باید بریم بگردیم تو صنعت مثلا معدن، تونل، ژئوتکنیک، ساخت و ساز، حفاری، مشکلاشون الان چیه؟ یه مشکل دو مشکل رو بیاریم جلو، ببینیم خب اونها چجوری حلش بکنیم. من واقعا یکی از صحبت هایی که توی بعضی از جمع ها میکنم اینه که اساسا یه موقع ما سوال اشتباه میکنیم. یعنی میگیم که آقا میشود تو کره ماه رفت؟ این سوال رو نظر من اشتباهه است. ببینیم چجوری میشه تو کره ماه رفت، اون موقع حلش میکنیم. چون وقتی که شما میگی میشود به کره ماه رفت، جوابش میتونه 50-50 باشه، میشود یا نمیشود. ولی وقتی که میگی آقا چجوری میشود به کره ماه رفت، قبول کردی که میشه رفت. یه جورایی سخته ولی میچرخیم وقتی دنبال راه حلش میگردیم و کردیم. یعنی جامعه بشری وقتی که با این روی کرد میره که آقا چجوری میشود فلان کار رو کرد، همون کار رو بالاخره انجام میده. درسته؟ انسان نمیتونست روزگاری میگه آقا میشه انسان پرواز کنه. الان من شما اگه سوالی ازم بکنن کسی میگه خب اصلا معنی خود ما پرواز میکنیم میریم میایم هواپیما. پس دقیقا سوالی نبود که میشود پرواز کرد، سوالی که چجوری میشود پرواز کرد. اینو حالا بیاریم تو صنعت، میگم آقا میشود تو این کوه تونل زد. اصلا این سوال شاید درستی نباشه. باید بگیم آقا چجوری میشود توی این کوه تونل زد، و تونلی که به فلان کار بخوره، به انتقال آب بخوره، به ریل بخوره، به حالا هر مصرف دیگه. بنابراین وقتی شما اینطوری مسائل رو نگاه میکنید، طبیعتا راهگشاست. یعنی اون فعالیت که میکنید و تحقیقاتتون راهگشا میشه و بعد به محصول صنعتی میرسه. حالا این محصول صنعتی میتونه یه ابزار باشه، میتونه یه تونل باشه که در حقیقت محصول صنعتی مردم روزمره ازش استفاده میکنن.